دلتنگه. سلام علیکم. آقا سید چطور هستین؟ انشالله بخیر هستین، خوب هستین؟ زنده باشی احمد جان. چی حال داری؟ جور هستی؟ سعد خوب هستین؟ خانواده خوب است انشالله؟ فامیلا اولادا همگی خوب است؟ همگی خوب است. والله بسیار دلتنگ هستی. خدا حفظتان کنه، خدا حفظتان کنه. عین قصه است، اما دل به دل راه داره دیگه. ما دوامدار احوالگیر هستم از طریق بچه ها دیگه. جدا سپاسگزار هستیم به خاطر استادگیتان و دفاعتان از مردمتان، از ملتتان، از آزادی و از انسانیت. این برای همه ما به شدت دلگرم کننده و به شدت به یک ترتیب قوت قلب است. یعنی هم شخصا و هم به نمایندگی از مردم افغانستان تشکری میکنم. زنده باشید. من سوالا رو شروع کنم احمد جان. من در خدمت هستم آقای میدونم که تحصیلات شما در حوزه علوم نظامی بوده احمد جان. آیا علاقه شما به عرصه امور سیاسی و نظامی محدود میشه؟ حالا یه سال متفرقا برای که شنونده های مصاحبه تو لذت ببرن. من جناب آقای جعفریان شما بهتر مرا میشناسین. یک زمانی یک خبرنگار روسی از پدرم پرسان میکنه که میخواین فرزندتان چی کاره شود. میگه میخوایم که دیپلمات شود. باز میگه که خب حیف نیست که بالاخره پدرتان نظامی، خودتان نظامی، باز فرزندتان نظامی نباشه؟ جوابش نمی است بگذار حیف باشه. ای کاش که امی بگذار حیف باشد امی قسم میشد. به هیچ عنوان علاقه به کارهای نظامی و چه بسا حتی سیاسی نداشتیم، اما تمام اوضاع بالای ما تحمیل شده. وقتی که بی‌عدالتی را در کشور خود دیدیم، وقتی که متاسفانه خطرات امروز هم دیدیم، وارد عرصه سیاسی شدیم تا اگر بتانیم کمک به مردم خود بکنیم. امروز هم اگر در بود نظامی فعال شدیم، فقط دفاع از ملت و مردم ماست، علاقه دیگه نداره. در حالی که علاقه شخصی من همیشه به آسمان بوده و ستاره ها. هنوز به یاد دارم که اگر فراموش نکنم نامشان آقای سفاریان پور بود. یک آسمان شب برنامه بود در شبکه 4 میگذاشتن، هیچ وقت او را فراموش نمیکردم. آقای ناظمی بود و آقای یک فرد دیگه فعلا اسمشان فراموشم شده، می آمدن صحبت میکردن از آسمان ها، از ستاره ها، و به شدت علاقمند ستاره، علاقمند آسمان ها، علاقمند کیهان شناسی بودم. و اگر که به علاقه شخصی خودم می بودم هیچ وقتی وارد یرسنه نمی شدم، وارد ادبیات، وارد چه بسا که من فیزیک و فیزیک فضایی و بسا مسائل دیگه که به شدت به او علاقه داشتم در دوران نوجوانی به این طرف می رفتیم. و این که امروز مجبور هستیم و مسئولیت بالای ما آمده و بالای مردم افغانستان، تک تک شهروند افغانستان که از کشورشان، استقلالشان، عزتشان دفاع بکنن. این مسئولیت میهنی است و هر سلیقه یا هر چیز شخصی خود را، هر گونه علاقه شخصی خود را کنار گذاشتیم، آمدیم که اگه کاری بتونیم به مردم خود انجام بدیم. حرف ادبیات شد، از علاقت به شعر و ادبیات خبر دارم. اگر همین الان فی البداهه بهت بگیم یه غزل از حافظ برامون بخون، کدومو خوش داری؟ از حافظ فکر میکنم که شعرهای زیادی است از حافظ که فعلا در سر ما به یک ترتیب دور میزنه. نمیفهم کدامش زود برای شما بخوانم، اما چیزی که اگرم یک چیز داشت در ذهن ما بیایه، همین شعر است که یک وقت از پدر خود یادم میاد که میخوان: خرمان روز که از این منزل و ایران بروم، راحت جان طلبم و از پی جانان بروم، گرچه دانم که بجای نبرد راه غریب، من به بوی سر آن زلف پریشان بروم. همین شعر دیگه فعلا همین چیزی که در ذهن ما آمده میشه. زنده باشی احمد جان. جناب آقای مسعود، در مورد کمک خواستن از دیگران، یک مقاله هم شما در واشنگتن پست منتشر کرده بودید، از امریکایی‌ها به نحوی درخواست دخالت و کمک کرده بودید. میشه در این باره بیشتر صحبت بکنید؟ آیا اون مقاله نتیجه‌ای داشت؟ آیا درباره کمک خواستن توضیح دیگری دارید؟ با کشورهای دیگه صحبت کردید؟ میشنوم. در قسمت مقاله لازم میدونم که همه قدر یک وضاحت بتون که در شرایط استثنایی و یک شرایط سخت
دوستای بودن که تلاش میکردن هر قسم شده دیگه از هر طرف یک کمک های بیایه و چون مقصر اوضاعی که آمده مردم افغانستان امریکا را با او مصالحه خود میدانستند. تلاش بعضی دوستا همی بود. ما خود ما در پنشیر بودیم، مقاله چاپ شده بود که خودم آگاه نبودم برای کمک خواستن از این که بالاخره این بحران خلق کردین، بایدم که در این بحران در مقاومت و ایستادگی مردم نقش بازی بکنین، کمک بکنین که کدام اتفاق و کدام یک ترتیب نتیجه نداشته. همین لحظه که صحبت میکنیم آقای جعفریان، به ده ها گروه تروریستی در داخل افغانستان زیر پوشش امی حرکات جدید و امی گروه تحریک طالبا که فعلا آمدین و امنیتی که اونا برشان فراهم کرده از القاعده شروع تا الی منتها، اینا دیگر شروع به فعالیت سربازگیری و آمادگی جدید خود دارند که بدون شک منطقه را تهدید میکنند و بسا امنیت کلانتر از منطقه. خدا رحمت کنه پدرتو احمد. این همیشه توی مصاحبه وقتی که من صحبت میکردم واژه‌ای یادش نمی اومد، از همین تعبیر دیگه اینو استفاده میکرد. 2-3 بار الان شما اینو به کار بردی، یهو اصلا حال من تغییر کرد، یاد اون گفتگوها افتادم و همیشه وقتی که گوش میکردم فکر میکردم چه واژه‌ای به جای استفاده میکنه، نه مخاطب خسته میشه، هم این جمله قبل و به جمله بعد کاملا با این واژه میچسبانه. دقیقاً تکه کلام پدرتو چند بار به کار بردی، منو پرتاب کردی به خواجه بهاءالدین 1380. خدا رحمت کنه اون مردم. خب وقتتون نمیگیرم. صدات قطع و وصل شد. گفتم روزهای خوبی بود، اون روزها ای کاش در اون روزها بودیم. والله خب عزیزم خیلی محبت کردی. من میدونم تو الان از زمین و آسمان برات میریزه، اینکه 20 دقیقه نیم ساعت وقت خالی کردی و من نشون میده که خیلی محبت داری به من، بیشتر از اونه که لیاقت داشته باشم منو دوست داری. خیلی محبت کردی احمد. خواهش میکنم آقای جعفریان، شما مردم ایران و ملت آزاده ایران بیشتر از اینا حق دارین و برای ما جدا ای جای یک افتخار است که هم کلام دوست پدر خود و هم کلام کسی باشم که در روزهای سخت در کنارش بوده و برای شخص خود ما حماسه اینا تمامی که آماده ساختین همیشه برای ما تصویر یا قاب کوچکی به گذشته از دستاده ما بوده که همیشه مرا برمیگردان، مثلی بود که بار دیگه او زنده شده و در کنارش هستم. این کمترین کاری بود که من میتونستم انجام بدم. از شما تشکری میکنم، از مردم شریف و با عزت ایران تشکری میکنم و همچنین من جدا تشکری میکنم از پیام‌های فوق‌العاده اقشار مختلف جامعه که چه دکتر هستن، چه پزشک هستن، چه نرس هستن، چه مدیر هستن، چه معلم هستن که برای ما پیام میفرستن که هر قسم شده ما میخوایم به مردم و مقاومت و مردم افغانستان کمک کنیم. من ازشون تشکری میکنم. ما در حال انسجام، در حال کوشش برای یک آمادگی ها و برنامه ریزی ها هستیم. انشالله زمینه هایی که چطور مردم و اونایی که میخواین با مردم ما و ملت ما کمک بکنن، انشالله که ما زمینه های او را میسنجیم. اما فعلا چیزی که میتونم بگویم همیست که بسیار تشکر. انشالله خداوند تمامی تلاش ها و تمامی قدم های خیری که تمام انسان های آزاده از سرتاسر دنیا که به خاطر دفاع از مردم افغانستان برداشتن، این قدم ها را قبول بکنه و انشالله ما و شما را به سر منزل مقصود برسانه.